راه رفتن باید انجام بشه. ببینید بیمارها کمربند می‌بندن و تا حد زیادی هم بی حرکت میکنن خودشون رو به هوای اینکه این بی حرکتی منجر به جوش خوردن بهتر خواهد شد، ولی این نیست. بیمار اگر توان عضلانی شد، اگر بالک عضلات رو، حجم عضلات رو طی دورانی که بی حرکت هست از دست بده، دوباره سرپا کردن این بیمار سخت خواهد. به خصوص در مورد استون فقرات ما به این حرکت بعد از جراحی نیاز داریم، به طوری که وقتی که شما یک ناحیه‌ای توسط وسیله‌های خارجی دو تا قطعه استخوانی به هم نزدیک شدن و در ارتباط با هم هستن و در حال استخوان‌سازی برای رسیدن به هم هستن، اگر اون ناحیه کاملا بی حرکت باشه هیچ وقت استخوان‌سازی شکل نمیگیره. پس راه رفتن، جابجا شدن با کمربند، تاکید می‌کنم با کمربند و اون نکاتی که ما بلافاصله بعد از عمل به شما آموزش میدیم، باعث یک سری میکروموبیلیتی‌ها یا جابجایی‌های اندک و تکان‌های اندک در ناحیه دستکاری شده میشه که این استخوان‌سازی رو تحریک می‌کنه. به خاطر همین بی حرکتی در منافات با جوش خوردن نهایی خواهد بود. بی حرکتی کامل عرض می‌کنم. کمربند بستن و رعایت محور شانه و محور لگن که در راستای هم باشه باعث خواهد شد که در نهایت آن زاویه و قوسی که در کمر به وسیله اون پلاتین ها ما ایجاد کردیم شکل نهایی جوش خورده استخوان ها به اون شکل باشه. پس استفاده از کمربند به این دلیل هست. ولی اصرار ما برای اینکه بیمارها بلافاصله بعد از جراحی پاشن راه برن و در طی روزهای نقاهتشون یک جا نباشن و دائم در منزل کار شخصیشون رو بکنن، چند قدمی راه برن، حتی شاید 10 تا 20 مرتبه در روز با تایم‌های کوتاه پیاده‌روی بکنن، به خاطر در اچیومنت ما برای اون میکروموبیلیتی ها هست که در نهایت استارت جوش خوردن از اینجا حاصل خواهد شد.